فصل پنجم، حمله دوگانه. حمله دوگانه یک تاکتیک مؤثر و مهمه که این حمله اغلب به گرفتن فوری نیرو منجر میشه، زیرا حریف نمیتونه با هر دو تهدید به گونه‌ای موفقیت آمیز مقابله کنه. گاهی اوقات حتی در همان حرکات اولیه شروع بازی امکان داره حمله دوگانه به وجود بیاد. سلام، عرض ادب و احترام. من مهرداد آهوران هستم، مربی بین‌المللی فدراسیون جهانی شطرنج. خوشحالم که در خدمت شما عزیزان هستم با فصل پنجم از کتاب شطرنج خود را بسازید نوشته آرتور یوسوپوف. خب بریم به سراغ تماشای اولین بازی و ببینیم که در حرکت آخر سیاه چه اشتباهی رو انجام داده. فیل E7 اشتباهی بوده که سیاه مرتکب شده. با هم دیگه ببینیم چه اتفاقی میفته. بعد از پیاده در پیاده، اسب در پیاده، اسب E5 پیاده و وزیر H5. خب در این بازی حمله دوگانه‌ای بر روی F7 و پیاده E5 صورت گرفته که سیاه نمیتونه هر دو رو دفاع بکنه. بنابراین وضعیت به نفع سفید هست و برد برای سفید به وجود خواهد اومد. میریم سراغ دیاگرام بعدی. در این دیاگرام نوبت حرکت با سفید هست و حرکت رخ D8 رو انجام داده. شاه E7 تنها چاره ای بود که میتونست انجام بده سیاه. بعد از اون رخ کیش به سبب اینکه اگر پذیرفته بشه این قربانی چنگال اسب خورده میشه. رخ به خونه E8، اسب به خونه E5 و تهدید مات در خونه C8 وجود داره که قابل دفاع نیست و برد به نفع سفید ایجاد میشه. میریم به سراغ دیاگرام بعدی. حملات دوگانه در شروع بازی، وسط بازی بسیار حائز اهمیت هست و به وجود میاد. نوبت حرکت با سفید هست. در اینجا سفید حرکت خوب اسب G5 رو انجام میده. تهدید خونه H7 و فیل خونه E4 هست. بعد از فیل کیش وزیر در پیاده و خب ملاحظه بفرمایید که اسب از خونه F7 به کمک رخ G1 میتونه ایجاد مات کنه. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. سوارهای سیاه گسترش خوبی داشتن و خونه F2 خونه هست که مورد حمله رخ و فیل سیاه قرار گرفته. بعد از رخ در F2 رخ در رخ و حرکت اسب F4 وزیر تهدید شده. بعد از وزیر G3 حرکت فیل در F2. بعد از شاه اسب در خونه D3 چنگالی که مشاهده می‌فرمایید همزمان به شاه، به رخ و به فیل صورت گرفته. معمولا حمله دوگانه‌ای که یک طرف شاه باشه حمله دوگانه‌ای بسیار قدرتمندی است. شاه F1 فیل در B2 و روندن پیاده های سفید رو می‌بینیم. رخ به خونه F1 پیاده و بعد از تعویض پیاده ها اسب خونه H5 وزیر تهدید شده و برتری مسلماً از آن سیاه است. خب میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و حرکت جالب توجه اسب در اسب. سیاه با رخ پس میگیره اسب رو و فیل به رخ تهدیدی ایجاد شده. رخ در رخ اجبار هست. وزیر در رخ، وزیر خونه G4 تهدید شده. بعد از وزیر G5 H4 وزیر مجددا تهدید شده. وزیر F6 و حرکت E5 وزیر سیاه رو در حقیقت بسیار نامناسب میکنه و در نهایت وزیر با D7 رفتن به هر دو فیل سیاه حمله میکنه، حمله دوگانه. بعد از فیل در G2 شاه در G2 فیل در H4 وزیر برمیگرده و هم پیشنهاد تعویض داده و همین که دفاع مناسب از خونه G3. میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت مطلوب سیاه حرکت رخ در فیل. بعد از رخ در رخ حرکت پیاده به سمت جلو، حرکتی عالی برخاست در حقیقت فیل رو میبینید و همچنین زدن پیاده C2 نوعی حمله دوگانه هست که منجر به برد سیاه میشه. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. بعد از حرکت اسب C8 رخ A7 تهدید شده. اسب به خونه C6 میاد. بعد از اون رخ زده شد اسب در رخ و فیل به خونه D5 میاد. خونه F7 مورد حمله توسط دو سوار قرار گرفته. بعد از رخ F8 رخ به خونه B7 میاد و فیل و اسب بی‌دفاع سیاه مورد حمله قرار گرفتن. بریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با
سیاه هست و حرکت طلایی ب در D4 رو انجام میده. بعد از پذیرش قربانی اسب در پیاده، رخ تهدید شده. بعد از اینکه رخ حرکت بکنه، اگر به خونه C3 بیاد چنگال خونه E2 رو میخوره. اگر که به خونه D2 هم بیاد از خونه F3 چنگال اسب رو خواهد خورد. میریم به سراغ تمرین بعدی. خب در این تمرین نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت وزیر E3 رو انجام میده و رخ B6 تهدید شده. بعد از اینکه حرکت فیل D8 انجام شد، حرکت رخ H8 کیش قربانی به سبب اینکه خونه H6 زده میشه. بعد از وزیر H7 وزیر F8 و مات در خونه J8. بریم به سرعت تمرین بعدی رو با هم ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. سفید اینجا قربانی رخ در اسب رو میزنه به سبب اینکه بعد از پذیرش وزیر به خونه مناسب C1 میاد برای تهدید فیل و چنانچه شاه حرکت بکنه وزیر در فیل و اگر که فیل نجات پیدا بکنه قطعا حرکت اسب در H5 رو خواهیم داشت که منجر به گرفتن سوار توسط سفید میشه. با هم دیگه ببینیم به D7 اسب در H5 و گرفتن سوار اسب F6. خب میریم به تماشای مثالهای امتیازی. با هم دیگه ببینید. نوبت حرکت با سفید هست. فیلم رو استاپ کنید و پاسخ صحیح رو از طرف سفید پیدا بکنید. حرکت صحیح با سفید قربانی وزیر در فیل هست. بعد از پذیرش قربانی فیل کیش و حرکت رخ به 7 که وزیر رو میگیره. سفید از نظر متریال جلو میفته. برای پاسخ صحیح این تمرین یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین دوم. نوبت حرکت با سفید هست و سفید چطور میتونه این بازی رو به برد برسونه. فیلم رو استاپ کنید. پاسختون رو مقایسه بفرمایید با جواب صحیح. رخ در E6 حرکت صحیح سفید هست. بعد از رخ در رخ وزیر در J7 و حمله دوگانه اسب به شاه و وزیر، یک تاکتیک بسیار زیبا و درخشان. بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. فیلم رو استاپ کنید و پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. حرکت B4 تهدید وزیر. وزیر راه به جایی نداره مگر خونه C6 که با فیل B5 مواجه میشه. چنانچه میبینید وزیر آچمز شده و در صورت زدن اسب C7 چنگال یا حمله دوگانه اسب و وزیر از دست خواهد رفت. میریم به تماشای مثال بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برای حل این تمرین ها یک امتیاز برای خودتون حتما در نظر بگیرید. فیل C4 کیش شاه F8 و حرکت تمام کننده رخ در فیل و فیل کیش به واسطه برتری نیرو سفید این بازی رو خواهد برد. یک امتیاز دیگه برای حل این تمرین برای خودتون لحاظ بفرمایید. نوبت حرکت با سفید هست. سفید حرکت E7 رو انجام میده. برخاست و چنانچه وزیر زده بشه وزیر کیش و ملاحظه میفرمایید که اسب E5 چنگال زیبایی رو در خونه E5 به رخ و شاه میزنه و باعث میشه که این بازی به راحتی به نفع سفید به پایان برسه. یک امتیاز هم برای تمرین قبلی در نظر بگیرید. تمرین فعلی نوبت حرکت با سفید هست. حرکت ایدئال و مناسب رو با سفید پیدا کنید. خب حرکت صحیح اسب در F7 رخ در F7 رخ در رخ و حرکت جالب پیاده به خونه E6 هست. چنانچه وزیر پیاده E6 رو بزنه با حرکت اسب به خونه G5 چنگال میخوره، مواجه میشه با این حرکت و خب چنانچه با حرکت دیگری از جمله شاه در E6 هم مواجه بشه کمی شاخه شاید طولانی تر باشه ولی در نهایت به برد سفید منجر میشه. با هم دیگه ببینیم وزیر در J6 کیش فیل F6 اسب کیش شاه کنار فیل F4 E5 پیاده در پیاده کیش برخاست توسط رخ شاه به خونه C5 و از دست رفتن متریال زیاد موجب برد سفید خواهد شد. برای این تمرین هم یک امتیاز لحاظ بفرمایید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و حرکت
برد سفید رو پیدا بکنید. برتری سفید بسیار زیاد هست و قاطع. حرکت صحیح حرکت رخ به خونه E7 هست. بعد از وزیر در E7 رخ اسب کیش C6 و وزیر سیاه از دست میره. برای این تمرین هم 1 امتیاز در نظر بگیرید. نوبت حرکت با مهره سفید. فیلم رو استاپ کنید و پاسخ صحیح خودتون رو مقایسه بفرمایید. خب حرکت رخ H8 رو اگر پیدا کردید 1 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. بعد از شاه اسب در F7 چنگال اسب و وزیر سیاه هست که از دست میره در این بازی. میریم به تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و باز هم حرکت تماشایی رخ در J7. تمرین ساده ای هست. وزیر B3 چنگالی زده بر روی رخ و شاه سیاه که متریال جلو میفته و بازی رو میبره. برای این تمرین ها جواب صحیح 1 امتیاز حتما در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی و نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا کنید. حرکت صحیح حرکت وزیر H4 هست. تهدید رخ در خونه D8 و همچنین تهدید وزیر در خونه F5. بعد از وزیر F6 وزیر در وزیر و حرکت فیل در H6 برتری متریال و قاطعی رو برای سفید به همراه داره. میریم به سراغ تمرین بعد. نوبت حرکت با سفید هست. سفید برد رو میخواد پیدا بکنه. حرکت مناسب و ایدئال برای سفید حرکتی نیست جز حرکت وزیر B3. خب وزیر B3 فیل E3 تهدید شده و همچنین برخاست در خونه F7. بعد از فیل F4 حرکت G3 فیل در J5 و حرکت اسب کیش رو شاهد هستیم از خونه H5. G در H رخ در F7 و کار تموم هست برای سیاه. برای حل و پاسخ صحیح این تمرین هم 1 امتیاز در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین آخر. نوبت حرکت با سفید هست و حرکت تماشایی رخ در C5 رو انجام میده. چنانچه وزیر در C5 زده شه فیل در F7 و وزیر در خونه C5. اگر رخ در رخ زده بشه شاه به خونه F2. بعد از فیل در رخ در فیل وزیر میاد به خونه H5. دیدن این حرکت انتهایی بسیار زیبا بود و 2 امتیاز برای شما عزیزان در پی خواهد داشت. چنانچه این حرکت رو تا انتها دیدید. حمله دوگانه‌ای که غیر قابل دفاع هست و یکی از رخ‌های سیاه سقوط میکنه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا فصل 6. خدا نگهدار.